بله سلام شاگردا، ببخشین که فعلا کوتاهی کرد. من نتونستم که داخل همه چیز برم از خاطر از او یک فیلمه که دیگه برتان جور کردم که کلش بتانم به شما تشریح کنم، شما خوبتر حل بتانین. گفته نر سلوتر لیا یوبا، چی وقت خلاص میکنه کار خوده لیا. هون سلوتر یوبا فکرتان باشه 4:30 دیگر، بازیجا گفته 4:30 صبح، 4:30 دیگر خلاص میکنه 4:30 صبح و یا هم 5:30. ایره که گوش کنین جوابش میفهمین. ای هم کارخانگی امروزتان است توشتاگ 20 augusti. Vad gör Lia på kvällen? چی میکنه لیا در شام ها؟ چی میکنه؟ Hon jobbar, hon äter lunch, hon äter diskar och tittar på TV. گفته چی میکنه لیا در شام ها؟ آیا او کار میکنه؟ یا نان چاشت خود میخوره؟ نان چاشت فکر نکنم به کفیل کس بخوره. و یا هم او میخوره، ظرفای خود میشویه و بعد از او تلویزیون سیر میکنه. کدام کارا میکنه؟ ایره کلش از اینجا شما میفهمید. När går Lia och lägger sig? چی وقت میره و خود مندازه به حساب برخواب. lägger sig خود انداختن. Klockan 2, ساعت 2, klockan 10, ساعت 10, klockan 2. 2 فکرتان باشه که تو 2 که مشتمی باشه یعنی که نیم شب. 2 بجه شب، نیم شب. اگر باز 14 نشته باشه یعنی چاشت. خب اینجا هم هست اکسترا. اکسترا یعنی اضافه. این کارخانگی اضافگی تان است. هر وقت که دلتان میشه یعنی یا امروز حلش میکنین یا میتونین صبح اگه در رخصتی تان میکنین. خب اگر هم صبح رخصت هستین میتونین که ایرام امروز حل کنین و خلاص کنین. نر واکنر لیا، چی وقت از خواب بیدار میشه لیا. این هم سوالایی است که اینجا QR کد داره، ایره گوش میکنین، داستان کلش برتان ده اینجا میگه، بعد از او شما جوابش اینجا نشته میکنین. چی وقت بیدار میشه لیا؟ اینجا گفته När äter Lia frukost? چی وقت میخوره چای صبح خوده؟ Vad äter Lia till frukost? چی میخوره لیا برای چای صبح خود؟ در چای صبح خود کدام چیزا را میخوره؟ Vad dricker Lia till frukost? چی می نوشه لیا در چای صبح؟ När slutar Lia jobba? چی وقت خلاص میکنه لیا کار خوده؟ چند بجه خلاص میکنه؟ Vad gör Lia på kvällen? چی میکنه لیا در شام ها؟ در شام چی میکنه؟ När lägger Lia sig? کدام وقت خدا مندازه که خو کنه بیسا. سعی کنین سوالا ای سوالا عین چیز شبیه از ای سوال است و فکر کنم عین تکست است، ولی زیاد که گوش کنین میتونین که جوابایش بتین. خب اینجا هم QR کد svara på frågorna گفته جواب بتین به سوالا. När vaknar du? چی وقت تو از خواب بیدار میشی؟ تو از تو سوال کرده. När vaknar du? چی وقت تو از خواب بیدار میشی؟ När äter du frukost? چی وقت میخوری تو چای صبح خوده؟ Vad äter du till frukost? چی میخوری تو به چای صبح؟ Vad dricker du till frukost? چی می نوشی تو به چای صبح؟ چی میخوری و چی می نوشی؟ در نوشیدن شاید ما و شما زیاد عادت داریم چای سبز تا چای صبح خود می نوشیم. När äter du lunch? چند بجه نان چاشت تا میخوری؟ چی وقت نان چاشت تا میخوری؟ وقت شبای بود. När börjar du skolan? چی وقت شروع میکنی مکتب تا؟ När slutar du skolan? چی وقت خلاص میکنی تو مکتب تا؟ När äter du middag? چی وقت تو میخوری نان شام تا؟ نان شب بسا. Vad gör du på kvällen?
شما وقت نانت خوردی بعد از او چی کارا رو میکنی؟ När lägger du dig? När lägger du dig? چی وقت خودم مندازی برای خواب؟ خب اما قدر بود سوالای ما. خدا کنه فهمیده باشین. بازم اگر کدام چیز پیش میشه شما این روز جمعه میتونین که ببخشین جمعه دوشنبه امرای ما تماس بگیرین، بخاطر که ما امروز و صبح نمیتونیم تلفن را جواب بدیم. روزه که خوش داشته باشین. خدا کنه فهمیده باشین. خدا حافظتون.